نکاح اجباری، مرگ تدریجی، الهه و همنواهان او را دریابید. زنان در خط نخست بانوان در مورد ادعای تجاوز جنسی، بسته ماندن مکتب‌ها و کشتار غیر نظامیان از سوی طالبان اعتراضات گسترده‌ای را برآ انداختند. تاکید دبیرکل سازمان ملل بر بازگشایی مکتب‌های دخترانه. آنتونیو گوترش میگوید که بسته ماندن مکتب‌های دخترانه به افغانستان آسیب می‌رساند. جدال بر سر آب. به باور معاون رئیس جمهور ایران در افغانستان حکومت مستقر نیست تا موضوع حقابه را پیگیری کند. و قدرت نمایی شرق، ارتش روسیه و چین آزمایش نظامی مشترک برگزار کردند. سلام و وقتتون بخیر. به خبرهای ساعت 10 از آماج نیوز خوش آمدید. زنان افغانستان در یک سال گذشته به ویژه در روزهای اخیر برای عدالت‌خواهی و حقوقشان گردهمایی و اعتراضات گسترده داشتند. این بانوان در برابر نکاح اجباری، نسل کشی، حق کار و تحصیل دختران صدای خود را بلند کرده و شعارهایی را سر می‌دهند. شماری از زنان در واکنش به نکاح اجباری سعید خوستی با الهه دلاورزی از طالبان خواستند تا زندگی دختران افغانستان را به بازی نگیرند. آنان افزودند چون این جنایت بیرحمانه باید متوقف شود. زندگی و سرنوشت دختران افغانستان را به بازی نگیرید. نکاح اجباری، مرگ تدریجی، الهه و همنواهان او را دریابید. در همین حال گروه دیگری از دختران معترض در واکنش به ادامه بازداشت‌های خودسرانه طالبان و کوچ اجباری مردم در پنجشیر گفتند طالبان وقت زورشان به مقاومتگران نمیرسد مردم ملکی را به اتهام همکاری با مقاومت بازداشت میکنند. هر زمانی که در مقابل جبهه مقاومت شکست میخورند از این که عقده‌کشی کنند میآیند دست به آزار اذیت مردم محل بیچاره می‌دهند. مردم بیگناه بیچاره را هر روز کوچ اجباری می‌دهند. در بین قریه و خانه‌های مردم ملکی به زور جا گرفته و قرارگاه انداخته‌اند. همچنان شماری از بانوان در اعتراض به بسته ماندن درب مکتب‌های دختران با راه اندازی کارزاری میگوید که مسدود نگه داشتن مکتب‌های دخترانه اوج جهالت است. آنان از جامعه جهانی خواستار فشار آوردن بر طالبان برای بازگشایی مکتب‌ها شدند. این همه در حالی است که طالبان ادعای الهه را توطئه خواندند، نسل کشی و کشتار غیر نظامیان را رد می‌کند و در مورد دلیل بسته ماندن مکتب‌های دخترانه نیز تاکنون دیدگاه روشنی ارائه نکرده. مسدود نگه داشتن درب مکاتب دختران اوج جهالت است. با باز نمودن درب مکاتب دختران به جهالت خود خاتمه دهید. ما یک خاتون افغان هستم و ما در تاریکی زیر دولت طالبان زندگی مونیم و شما خواهش مونیم تا مکتب دخترو را باز کنیم. د انجونو د ښوونځي تړل د ټولنې د جهالت او تیارو نښه ده. من یک زن افغان هستم. ما در تاریکی مطلق تحت رژیم طالبان زندگی میکنیم. لطفاً به صدای ما گوش دهید و مدارس را باز کنید. افغان میرمنه یم د اسلامي امارت نظام په راتګ سره د یو کال راهیسې د افغان نجونو پر وړاندې د ښوونځي دروازې تړل شوي دي. د اسلامي امارت د نظام څخه په خورا درنه هیله کوم چې د ښوونځي دروازې د افغان نجونو پر وړاندې پرانیزي. من یک زن افغان هستم. ما در تاریکی مطلق تحت رژیم طالبان زندگی میکنیم. لطفاً به صدای ما گوش کنید و مدارس دختران را باز کنید. زه یو افغان ښځه یم. موږ د طالبانو د رژیم لاندې په تیاره کې ژوند کوو. نو مهرباني وکړئ زما خبرې واورئ او د نجونو ښوونځی خلاص کړئ. آنتونیو گوترش دبیرکل سازمان ملل گفته است که تصمیم دور ماندن دختران افغانستان از آموزش توجیه ناپذیر و نقض حقوق آنان است. او تاکید کرده است که دختران باید به مکتب بروند. آقای گوترش امروز شنبه 12 سنبله با نشر توییتی بار دیگر به اهمیت آموزش دختران در افغانستان اشاره کرده است و باور او تصمیم دور ماندن دختران از آموزش توجیه ناپذیر و نقض حقوق آنان است و این تصمیم میتواند تمام افغانستان را آسیب بزند. قابل ذکر است که با حاکمیت طالبان زنان و دختران با محدودیت‌های زیادی مواجه شده است. آنان از رفتن به اداره‌های دولتی برای اجرای وظیفه ممنوع و دروازه‌های مکتب‌ها بر روی دختران بالاتر از صنف ششم نیز مسدود است. علی سلاجقه معاون رئیس جمهور ایران میگوید که طالبان به تعهدات خود در قبال حقابه ایران عمل نمی‌کند. او می‌افزاید که مقامات ایرانی دستور ویژه رئیس جمهور این کشور را پیگیری کرده و با طالبان نیز نشست‌هایی داشتند. اما در افغانستان دولت مستقر نیست تا موضوع حقابه را
دنبال کند. بر اساس گزارشی که رسانه‌های دولتی ایران منتشر کرده است، علی سلاجقه میگوید به نظر میرسد دست‌های در کار است که به این هیئت حاکمی افغانستان اجازه نمیدهد نسبت به تعهداتشان در قبال ایران عمل کند. علی سلاجقه همزمان ریاست محیط زیست ایران را نیز به عهده دارد. این مقام ایرانی میگوید که طالبان به هیئت ایران گفته است به اطلاعات شما اعتقادی نداریم. آقای سلاجقه گفته است امیرخان متقی وزیر خارجه طالبان در تمام نشست‌ها اعلان میکند که در بحث حقابه ایران مبتنی بر تفاهم نامه میان دو کشور که تامین 26 متر مکعب بر ثانیه و 850 میلیون متر مکعب در سال است تعهد دارند. اما او گفت طالبان این حرف را میزند اما در عمل باز هم اجرا نمی کند. معاون رئیس جمهور ایران میگوید که بعد از سفری که وزیر نیروی این کشور به افغانستان داشت، طالبان آب را رها کردند اما آن را به سمت گودزره در افغانستان منحرف کردند و اصلا آبی به ایران و سمت آمون نیامد. و این مقام ایرانی میگوید که کشورش در نهایت ناچار است از ظرفیت‌های بین‌المللی خود برای اعمال فشار بر طالبان استفاده کند. او توضیح داد که تهران این کشور را با سازمان‌های حفاظت از محیط زیست و وزیران خارجه و انرژی کشورهای منطقه در میان خواهد گذاشت. وزارت دفاع روسیه خبر داد که ارتش این کشور و چین رزمایش نظامی مشترک برگزار کردند. در این رزمایش موسم به اوستوک 2022 ناوهای جنگی دو کشور به اهداف فرضی در دریای ژاپن شلیک کردند. بر اساس بیانیه وزارت دفاع روسیه طبق برنامه این رزمایش، نیروهای روسیه و چین با تعداد از کشتی‌های دشمن فرضی وارد نبرد شدند. دریای ژاپن یا دریای شرق نام دریای حاشیه‌ای در بخش غربی اقیانوس است. دریای ژاپن از سوی شرق به جزیره ژاپنی هوکایدو، هوشونگو و کیوشو و جزیره روسی ساخالین از سوی غرب به شبه جزیره کره و خاک اصلی روسیه محدود می‌گردد که 978,000 کیلومتر مربع وسعت دارد. در رزمایش حملات موشکی نیز انجام شده است. بیش از 50,000 سرباز و بیش از 5,000 سلاح و تجهیزات نظامی از جمله 140 جنگیده و 60 کشتی جنگی در این رزمایش شرکت دارند.